علیکم. خوب هستی برادر؟ شما خوب هستید؟ اینجا کارو گفتم همه طرفات انجینیر شما خوبه نکه همه طرفات همه تینج خوب اکا جان اکا ما حقی نصیحت کردن هم نداریم شما رو شما ایگو کلونید لیکن تماکو رو نکشی با خوبتر میشود اگر تا همین قاپوق شکی دیده باشه همین کریشکه میگن قاپوق میگن چی میگن اینا نویسته که تماکو کشی به نشمندی آورده میرسونه همین نکشی با خوبتر میشه که ایمو یا گفتن خوب شده خوب زنده باش بعضور بشید میگم هر مرو بچه راست میگه بچه همین چی در کورم نیست همیو خیلی میکشیده سلام خیر مولا هم راست میگه خداوند بزرگ در پناه اسمت خودت نگهبان باش در نزد دوست و دشمن احسن خمون نکن پاک و پروردگارا از ایمان خارج ما نکن خداوند بزرگ همین نمازهای خواندگی ما را به درگاهت قبول بگردان پاک و پروردگارا در پناه اسمت خودت نگهبان باش و حرمت اللهم اغفر لی و لوالدی و الاستاذ و جمیع المؤمنات والمسلمین والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين الله اكبر السلام استاد مرای شما رو یادش استاد السلام علیکم نه زارتی دادم خوب هستید اینجا استاد من همین شعر خوندم تحلیلش نفهمیدم استاد هم فهمیدم تحلیل این شعر کو غافل مباش ز عمر چو کشتی در آب ایستاده می نماید و چون تیر می رود په چی شعری خوب چی شعری و منطق پرمضمون بله استاد انا که دودر عزیز شاگردی عزیز بله یک عمر آدم ایستاده می نماید و یکی که کشتی که در بین آب همین هر دو ایستادگی می نمایند این همین را در نظر داره که غافل مباش ز عمر چی کشتی در آب ایستاده می نماید و چون تیر می رود ایستادگی می نماید اونه که از تیر ده تیز می رود یکی عمر و یکی کشتی این تعلیلش همه که عمر آدمیزاد به حد تیز میگذره برای همون که چرخه می توانی ولی دودر جان فقط بخون خب من شاگردی عزیز رحمت کلام استاد فقط بخون من آفرین بخون بس ای ما اشکانم تو شما اختان زور میگیرید کدامش کلونه اینمیش بزنید یک دیگر به وحزت ایره بزنتا چیگه پای دو درو همین دیننگی گوده کن شما همین وقتی که هم خیلی جنگ کنید اوزی وقتی خوندنی شما های او برین یک کانتر کار کنید یک ایکو علاف بیارین هزون بیارین اینم علکای وقتی بایشیده های چوبوک برین یک کار کنید شما دو درکو جنگ سگ میکنه این خیلی گفت نیست همده کو ارتان اشتشین انم خیلی آفرین دو درکوی مکانتونو بزنید انا برای همین که خالچک جان این دو درکو انا دادم بابا جان هم داری این دادم بابا جان انا برای همین که فقط همدیگرتون رو حرمت کنین در این دنیا عزت و حرمت احترام میمونه برای همین که تو بده خونتون برای خالچک جان بده فقط خنده بابا جان رفتین انا دو دری عزیز رفتین بچو رفتین دو دری هر که خونه خود برای کفای کار شما بچه جون مرا گوش کن زندگی و چند مجموعه بیشکر نیست مطلب چی رنج و عذابا با چی دقت و کلام کردم میخوام که با سری بلند بری و با سری بلند بر بگردی بچه آدمایی هستن که راه زنن دزدن قلابن به هر راه میبرن من میخوام که تو ناز بخونی و با سری بلند بگردی بیایی کشلام
میفهم موچه جونی من جون بچه جون دیلتا پر بگی میدونی که من خیلی بد ندارم کاری بد نمیکنم موچه جونی من فقط من همین یک آرزو دارم که برم مدرسه دا بخونم بیام امامی همین ده هماشم و در خلق خودم خدمت کنم این همین آرزو دارم موچه جونی بچه جون فقط در بالای سری من دعا بکنین دعاگوی ما باشین تموم الهی امین بچم ساق برای سلامت بر بگردی با سری بلند بخونی بیایی بچم در آینده در پیریم اسای دستی نبگردی موچه جونی من پروانه میرم خوب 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 نه موچه جون بیرون نکن خوب چی گپ شده باشه نفهمیدم اومدم چیزی باشه؟ چی گپ شید؟ خوش کمارا همونجور همونجوری که رفته کو نگه که جورا پلیونی شده اکه پلیونی شید جورا جوری که ما شما رو زیر ای کردم اینجا کامرا داشته واه کارو بیزه بگو به مال همار حالی کام دستود نگالتا او کامیرا دا همار قلده سراسیما نشه بچه یا فکری خوب کردن در کره حق گپ زن چیکار کنی؟ گوش که جورا یک 15 روزه شما همینجا اونجا میشه یگون کس باید ندونه که شما گجون میده حتی ما ندونه تو اندمی که من کامرا را توزه باید کنم بس شما را زمینه شما میتونیم بیو فکر خوب فکری بهتر یگون جورایی که هیچ که ندونه تونه هیچ که نشوسته داشه من ندونم جو تونه های که ما همین حیات سخیری به کس و به کوی بریم بریم با اونجا که هیچ که نمونه و بشوان آیتی میخوشه نیست شبه تمام شبه آقا جان نام همین قشلوق چی های؟ سانتودا همین سانتودا همینجور یکون جو زمان نکی در کارم مفروم کجا اومدم نمیدونم شاک شروع خیلی توکلم به خدا نخواد دهم قشق ایام کسی یک شب دوچه مهمان مونه گیرم سلام ملو بچه میگم من ملو دمونندم السلام السلام علیکم مولا بچه. سلام علیکم سوز تین سلامتی نه همه خوب رحمت اکا سوزی همه خوب سوز تین ایتا بچه دوشنبه رفتی
مولو بچه لیباسا علی شیده دیگه شیدی خوندنا چی خیلی؟ سوز نغزو تو مرا شناختی؟ آخی مولو بچه خشلاق من بدی چی خیلی نمیشناسم؟ نه نه دردم زد من راستی کم ترک کلام حیران شده که بخشش بچه داری 2 ماه لیباس دیگه شیده فرما رو بی آره فرما دیگه شیده اگه بخشش دو دردم مرا کم کلام دیگه شده که اوزور ده اوزور معلومه انیخ کردن نکن چیگه باشه ما رو ببینیم مولو بچه گفته عجایب با فکرم این قشلاق ده کسی هسته که مرا سخت مونانده نفهمیدم هیچ نفهمیدم سلام علیکم خیلی سوالات جمع شده کاش که استاد میپرسیدیم همه ای استاد چی گپی هست فهمیدن نکن نه ساز شاگرد کارکات خوبه همه طرفت هیچ استاد 2 ماه که شما در دوشنبه بدین که استاد در فکر ما بسیار سوال‌ها جمع شد استاد خیرت که آمدین استاد هیچ گپ نه سوال استاد تو مرا میشناسی استاد خونه ما کجا ده خونه شما استاد استاد شوخی داری نه نه شوخی نه خیلی من همین خونه مونا گم کردم خونه مونا گفتستم خونه تو استاد خونه تو نام چاکی استاد چوکای او طرف کو بیا منو ببر که خونه مونا شوگید ها تدان شوگید آیندت خوبه آیندت خوب میشه همیه یا آی نمیای خونه شما استاد گپ نیست انا کن تدا برای کار مالی مالی بو میبینی کیای بیو کیای های بچه مایه های ای جونیو چه آمده خوش آمده سلام علیکم چه نغزه سازی خوبی تینجی سلامتی همه طرفتش کار خوبه خوش آمده نوری دیده تو سری قکلان شده بچه مایه یک قشر شده بیا خونه بدرو این بچه بیا خوش آمده نغزه دیگه بچه جون کار شکری خدا این مولو بچه کسی بده در قشتو دیرو حرمت میکرد یعنی در قشتو مرا گاشتن حلوات میبرن هم مرا حرمت میکنن من در دوشنبه گشتم دزی و غارتگری کده آدمزنی کده گشتم این آدمگری رو بین این خیلی مرا حرمت میکنن میفرم که با برون بکردم قشتو بوده باور که این گودکو این زنکو این کارونو هم مرا حرمت میکنه الله اکبر बोलो बच्चा क्या बनी जगह हाँ की harusu akjuay talabi o hey ogda hey og çıkayım ya ne poyon neriko tamam poyon var hey bir umara tam jara nişan bete raha mali Aynen. رفتیم ای خیلی گپ داشتی کوچه دا گپ زن نیم برا کوچه اختان دا زوری که خیلی بزن دریچه جنگ های نگاه دری قشتاق مرا چقدر حرمت میکنن نگاه کن چی گفت؟ سوجا تینجی چی ایستاده نخی؟ کدمیش کلانای؟ نمیش بزاو خیلی گوانه که بزاو
либос пушид, гапзанид, рафтора дигар шиданко, қишлоқ миёд дигар назарат моро намегирад. برای چی خیلی میگی؟ راستی گپا بگم این بدگی تا بخشونتر شده ای لبی دریا آمدی دستا تا شوشتی مرا بوسه ندادی با اون لبکات آه مرا کشتی پایتخت رفتی با شاعر عشقی؟ عشقی که من در تو دارم بز در علف نداره و سگ در استخوان ندارم میخواستم که یک بار ما با تو بلوی بحر و هی انو تورهای کوه تماشا میرویم میخواهی؟ این روز نه برای چی؟ برای که این روز اکرم در خانه پگاه نایش من انتظارت میشم اوه مولا بچه خوب بچه به تقدیر بدهیده اینقدر مردم تره حرمت میکنه اینقدر خلق قشلاق تره حرمت میکنه بای عروس شپیه خیلی نقشلوق در رسیدیم ای بای همه میبینم من شرمنده میشم ای کی میگه ای بایی هم از صد ای ما چیکار داریم مردم دوخی بکوری دیل مزد باور که ای وای ربی کیرا مولا بچه را ای توبام مولا با 2 روز میره دوشنبه نگاه که حالی مولا را اما در روزی روشن باور که ای می دختر آمده است ای دیدی؟ ای اکاش برو ما آنها که تلو توپا بی باور که توم تر خی میشم نگاه کن نه حکیم جان التماس شما روین که من ای اکم گپ میفهمم خیلی مایله ای اکم از خونه بگذر باز به من خطیده در خونه گم میزنم اینجا بیا مولا سلام علیکم سلام علیکم تو دین رختا مولا میگرفتی که 2 روز در دوشنبه گشتی ای بنا میدونی در روزی روشن ایدمی خواری ما میگردی که بخشش خیلی کردم ما تو را 2 دین مولا گفتا حرمت میکردیم اوزور ای بنا میدونی در روزی روشن ایدمی خواری ما گشتی سی ای مولا بچه گوش کده من تی خیلی باوری نداشتم فهمیدی تو می اومدی از سخن میکردی کو من خوار ما تو فهم میکردم فهمیدی اوزور خیلی ما تو را مولا گفتا حرمت میکردیم فهمیدی فهمیدی اوری همه تینجا از با گم میزنیم گوش که سیگارت نداری؟ سیگارت بچه تو دین را نصیحت میکردی که سیگارت نکشین علی گپای شما ما سیگارت کشی را بس کردیم تماکو کشی به نشمندی آورده میرسونه همین نکشی با خوبتر میشه که ایمو یا گفتن خوب شده دیم عجایی میخوایی بخشش من خواهی هزار رحمت خوب شبم شنیدی که بیرون گرمه ها؟ بابا بچه جان بگی یه پیالا چای بخور بچه ای در این شبی کی زنگ زده است باشه
علیکم اوچا جان. و علیکم بسلام. اوچا جان بخشیش یک هفته بود که من شما تا زنگ زدن نتونستم نبینم بیکار شدیم یک کمتر کار بر اومده بود. کی شما؟ الو اوچا من حکیم جانم اخی. چی؟ حکیم جانم اوچا نشناختی؟ ای خدا حکیم جون اخی دارو برون ششتگیه کو؟ اوچا جان شما چی گفته سید من نفهمیدستم. من اینم به تلفن یک آشنام زنگ زدستم وازی نمه قشلاق دایم وازی میام. داک جوی؟ وایلا درآمد قشلاق دایم اوچا جان وازی میام اینا. بیو خواهی بیو بچم بیو. بیو. خدای تو بکن خدا جون. اوچا جان بله. مرا ببخش اوچا جان. من این گپا گفتنی بدم که من همین گپا باید شما در میگفتم نکیم خیلی خداوند راضی نشید. مرا ببخش اوچا جان که این گپا شما در طول یک هفته شید نگفتم نکه نه خدا راضی شید میگم. مرا ببخش اوچا جان که من بچه شما نیستم. من همیجا سر قشلاق دفر آمدم همین خیلی شید که توغولی شید من خونی شما در غیر تیدمون مرا بچه ها گفتن مولا بچه هزار رحمت به اون مولا بچه که یک هفته شید که من از پیش مولا بچه خورده خوابم. انا اوچا جان راست گپ بگو من یک بچه دوزم. چی؟ یک بچه دوزم من در بیدون کلان شدم در یتیم خونه کلان شدم مرا ببخش. من در یتیم خونه کلان شدگی مرا ببخش. اگر اجازه دادی من بخیزم برم یکی هم یک بار بچه تا ببینم هم مولا بچه رو ببینم که چقدر آدم خداداد ای او بچه. او بچه رو اینقدر آدم ها حرمت میکردن اینقدر بچه با آب رو بوده یعنی ها. میخوام یک بار هم مولا بچه شما رو ببینم. باور کنید یا نکنید من عاشق بچه شما شدم. یک بار ببینم میخوام که فیلم رفتار کردار رنگ بچه شما کنم و من مولا بچه شم. مرا ببخشید اوچا جان یک بار بچه شما رو ببینم. یو مایو در حقیقت مدام اونان بدهی این مردم قشلوقم این مردم دیهم مولا بچه بیهوده مرا نمیگفتیان. یا در بزرگی جونم خداوند بزرگی ای آدمم ای تمونان میشیده. اوچا ای کیه؟ ای را ای کجا یفتی؟ ای تمدمونان دهی؟ می ترسیدم از اون روزی که آمد در سرم. بچه‌ام در یتیم خانه که کلان شده باشه من یک قصه را باید برای شما نقل کنم. بگو. مرده دکتر چی میگه؟ زنک جان ایما تو دکتر میگه که فرزند نمیشه نصیب تقدیر همی بده. برادر یک دقیقه بیا برادر که سلام باشید. برادر ما شما سعی داده میتونم بیجای روسیه بیازم دومانی تاول کرده خودش سعی فرزان رفت و شما میتونید برادر با فرزندی قبول کنید و زد پدری کنید. چقدر خوشبخت خرسند میشم دکتر رحمت. لیکن ما باری کودک از خردسالی کلا نکردیم. میشد که همون یک تایی همون رو من بگیرم همون بچه رو خیلی کلان کنم با وایر برسونم. خیلی دیگر چه شاید یکون بی فرزند دیگر بود میره در ما که
میشود پادر میشود. زنک دیدی خداوند چقدر بزرگ است. اینا صاحب فرزندم شدیم. بعد میدونی چی زنک جان؟ نامش حکیم جان نام میکنیم. حکیم جان. Haydi Mazak John. Ne diyor Hakim John? شیر بچه میشود شیر بچه حکیم جان. Mazak John. Mazak John. راستی گپ من قصه را خودم نفهمیدم. نفهمیدم که مادری اصلی ما که مرا به دنیا آورده این کسا نبودیان. من این قصه را خودم نشنیدم و در حیرت ماندم. من 26 تا 30 دارم. فقط مرا یک چیز غم میداد. همین بود که من در کجا به دنیا آمدم تا آن می روزا مرا درون به درون غم میداد. آن که نه فهمیدم این قصه را که من کی بدم و چی بدم و مرا کی زایده بوده. نام شما چیه؟ نامی من حکیم جان. مولا بچه من بسیار نامی تو را شنیدم. حکیم جان. نامی من حبیب جان. فهمو راستی گپ با چه خیلی ناممون موافق اومده یا؟ من راستی گپ این قپلی جمع کردگی دارم. نه که با پلوی من همش با دزدی و با مشینیکی و با غارتگری جمع شدگی هست. ما پلو را چیکار کنیم؟ خیلی چیزی که تو در وقتش کردی گذشت. اگه توبه که گناهات خداوند خودش خداوندی بزرگ خودش هست خودش میبخشه. میگه که زندگی مخصوص بحری بندگی است. زندگی بی بندگی شرمندگی است. فهمو زندگی بی بندگی شرمندگی است. من یارو فهمیدم. همیشه گفتنیم که ما پلویی که با غارتگری و با دزدی جمع کردم ما رو چیکار کنم اکه؟ یک راه داره. بزرگا میگن که ای راه بزن خیر کن. هیچ گم نه. بیار خیر که صدقه که خداوند ببخشه گناهایی کردگی تا. خب چیزی که خودت بگی. اگه نه من یک دو رفیق دارم نه شاگرد دارم. اونی زنگشون میزنم پلا رو روی کنن. میدونی من چیکار میکنم؟ میام اینامی حبیب جان و حکیم جان همشه در ده خیر میکنی. چی گفتی؟ نه این کارو نکن. وقتی که آدم صدقه میکنه خیر میکنه با دستی راستش خیر کنه با دستی چپش درک نیوبه. گپیتم درست. قبول مولا بچه چیزی که خودت بگی.
راحت جای میره در امان خدا باشد، خدای تعالی نگهبانتان باشد. در زندگی یگان غم و غصه فقط خانهاتان توی تماشا و به وقتی خود زندگی کنید. الله اکبر. ماما در توی که سلامت باشید. بدرو شب ماما در خونه یکان کس هستن نیست اینجا خیلی میبونیم با بچه آمدن یعنی ما میکنن اینم یه آدم خیرخواه بوده. رحمت خدا دولتون عید زیاد کنه. الله اکبر. مالش خوب ماما. اینم یک خیرخواه ده بچه که خیرخواه یک خوب چور بوده. کجا دمونی؟ اوی توشکندی؟ این بچه های خیرخواه را که دو بودی. خیر مالش الهیم آمین. هر کس به مراد و مقصد با برتی خوش تن صحت عمرشان درست کنه، صلح امانی و تنجی کنه، هر کس به مراد برسه. همین خیلی چیز کارا بسیار شانان و دولت از تنجی و امانی کنه به مراد و مقصد برسانه. الله اکبر. بسیار شانان. الله اکبر. مالش باید توشکندی. خوش آمدید.